خوبه اینجوری؟ حسرت زندگی اینه که چرا قصه چیزای بیهوده رو خوردیم. بزرگترین حسرت زندگی اینه که نهایت استفاده رو از جوانی نکردیم. ناآگاهی توی نوجوانی. تو این سنی که هستید اوه سال بعدی. خب بزرگترین حسرت زندگیتون چیه؟ واو سالی. بذار من حجام رعایت کنم باش. چون میدونم ممکنه بهت گیر بدم. حسرت به نظر من یعنی بلا من که پیش اومده اعتماد بیش از حد از دوست و همین یعنی این عاملی شد که من کل زندگیم دچار مشکل بشم. آها یعنی حسرتی که داری توی زندگی اعتماد بیجا به دوست. احسن. و از شما جوانان میخوام که این اعتماد حتی به نزدیکترین کستون هم نداشته باشید. یعنی خانوادم نه؟ حتی بعضی جاها خانواده هم نه. بزرگترین حسرت زندگی اینه که نهایت استفاده رو از جوانی نکردیم. یه موقع توانایی داشتیم، حقیقتا هزینه شو نداشتیم. حالی که هزینه رو داریم توانایی رو نداریم. اصلا این که میگید استفاده از جوونی یعنی چی؟ یعنی مثلا چیکار کنن جوونا؟ یعنی ما تمام فعالیتمون رو روی گذاشته بودیم که فرض کنید صاحب مثلا یه ماشین بشیم، یه خونه بشیم، یا نمیدونم زن بگیریم، بچه بگیریم. خب اینو میتونستیم یه مقدار دیرتر یه کار انجام بدیم، یه مقدار استفاده کنیم، 4 تا مسافرت خارج بریم، 4 تا گشت و گدازی انجام بدیم، دنیا رو ببینیم. الان اگر بنده در بخوام میرم استانبول فرض دو بچه‌ها برای الان میخوان بچه‌ها مثلا یه مقدار قدم بزنن برن توی فروشگاه، من 10 قدم که همراهشون میرم خسته میشم، باید یه جا بشینم اونا برن خریداشونو سلام قربان اراده درست. خریداشونو بکنم بعد بیام همراهشون راه برم. نمیتونید پا تا پای اونا نه برید الان معذرت میخوام، آدمی که سنش رفت بالا پوکی استخوان داره، زانو درد داره، کمر درد داره، مشکلات زیاده. اینی که گفتید مثلا آدم تو جوانی توان داره تفریح کنه بعد برسه، الان خانواده ها برعکسشو میگن، اول تو خونه و ماشین تو زن تو بگیر بعد برو با زنت مثلا تفریح کن. خب اونا همون اشتباهی میکنن که من انجام دادم. آها یعنی یه چرخه‌ایه که همینجوری ادامه داره. دقیقاً. ببین عزیز من، شما اگر بخوای از زندگی در تفریح نمیدونم کوه بری، دشت بری، بیابون بری، صحرا بری، غارنوردی کنی، درسته؟ نیاز به قدرت بدنی داری. چه موقع قدرت بدنی داری؟ 20 30 حد اکثر تا 50 سال. نه بیشتر که نیست. درست. بعد 50 سال شروع میشه به افت دیگه. درست شد؟ یواش یواش اون جایی که میری کمتر میشه تا یه موقع اصلا دلت هم میخواد بری نمیتونی. الان من دلم میخواد برم توی کوه دراک. تو پای کوه دراک هم نمیتونم برم. قبول داره عزیز؟ ولی خب یه موقع بنده میتونستم برم یه کوه، زیادم میشد برم، یا صبح جمعه میرفتم دنبال یک کار کاسبی که یه مقدار هزینه زندگی میتونم راحت‌تر به دست بیارم. ببخشید من بعداً زنگ میزنم. ببخشید من بعداً زنگ میزنم. ببخشید. یه واقعیتی هستش. وقت از آدم میگیره این کار و زندگی و پولو که یه در به خود آدم میاد میبینه 60 سال شده و استفاده نکرد. واقعیت هم نیست.
فکر میکنم زمان کمی رو با آدمایی که برام مهم بودن گذروندم. یعنی حسرتم اینه که کاش میتونستم برگردم به گذشته و زمان بیشتری رو باشون بگذارم، وقت بیشتری براشون بذارم. میتونید بگید چه آدمایی توی زندگیتون مهمن؟ خب خانواده‌ام، دوستام، عزیزام. نظرتون چقدر باید وقت بذاریم مگه؟ باید یعنی چی میگن؟ بازه نیست که آدم واسش مشخص کنه، ولی یه موقعی هست مثلا یه زمانی داری میتونستی به فرض اون زمان رو اولویت بندی کنی، به فرض مثلا کنار خانوادت باشی ولی اونو مثلا به بتالت گذرونی. شاید کیفیتی منظورتونه. آدم گاهی اوقات توی خونه با خانواده هست ولی انگار نیست. آره توی اتاق داره وقتشو با گوشی و اینستاگرام اینا مثلا. آره میگید مثلا کنار خانواده باشون صحبت میکنم، یه فنجون چای میخوره. شاید مثلا. دیگه چی؟ دیگه حسرتم باید بیشتر سفر میکردم. من سفر زیاد کردم ولی بیشتر از این میشد باشه و خیلی وقتا احساس میکنم زمان زیادی رو برای کار کردن و درس خوندن گذاشتم، زیاد زندگی نکردم. یعنی میتونستم خوشحالتر باشم، میتونستم بیشتر سفر کنم، میتونستم زمان بیشتری رو برای زندگی کردن بذارم، ولی بهترین سالا رو انگار فقط درس خوندم و کار کردم. یعنی همش به این چیزا گذشت. بزرگترین حسرتم از دست دادن فرصت‌های زندگی و نادیده گرفتن توانایی‌هام بوده تو این مدت. یعنی فکر میکنید که کلا اون توانایی‌هایی که داشتید بهش توجه نکردید؟ به نظرتون چه توانایی‌هایی داشتید توی زندگی؟ خب هر آدم توانایی زیادی داره، اگر که در واقع بشینه دقیق نگاه بکنه، تو عمق ماجرا بره، میفهمه توانایی داره خیلی بیشتر از حد تصورش. منم خب قاعدتا یه سری توانایی دارم ولی متاسفانه همیشه نادیده گرفتمشون، ترسیدم از این که بخوام نشونشون بدم، وگرنه همه ما توانایی زیادی داریم. انسان خیلی بیشتر از اون حد تصورش توانایی داره. فکر میکنید توی چی میتونید موفق باشید؟ من توی حقیقتش تو تولید محتوا خیلی توانایی دارم، توی سوشال مدیا و اینستاگرام و اینجور جاها هم علاقه دارم، هم این که تواناییشو دارم و علاقه خیلی زیادی دارم که جلوی دوربین بیام صحبت بکنم، آموزش بدم. خیلی دوست دارم. نیم ساعت داشتم کلنجار میرفتم. نه خب این اولین تجربه ویدیوی منه، خب ولی کلا دوست دارم. میدونیم با اینکه اولین تجربه است دوست دارم صحبت کنم. برام مهارت دارم توی این حوزه و حالا فکر می‌کردید تا همین نیم ساعت پیش خودتون رو دست کم می‌گرفتید و الان حالا؟ من کلا تو زندگیم خیلی خودم رو دست کم می‌گیرم، خیلی از همه لحاظ، از هر لحاظی که بگی، حتی توی روابطم با حالا کیس عاطفی پارتنرم همیشه خودم دست کم می‌گیرم و این خیلی ضربه به من زده. به نظرتون دلیل، حالا شاید بعضیا میگن اعتماد به نفسی که توی این بعضی کارا نداره چیه؟ ناآگاهی توی نوجوانی. ناآگاهی توی نوجوانی. از خیلی چیزا خبر نداشتم. اینا تقصیر خودتون میدونید یا جامعه، خانواده، چی؟ قطعا جامعه، سیستم تحصیلی. بله کلا نتونستم هیچ وقت مسیری که دوست داشتم رو برم و میگم حالا شما تو چه حوزه‌ای منظورتون هست دقیقاً؟ کلا هر کسی فرق داره. مثلا یکی میگه کلا جوونیم رفت، یکی میگه فقط کارم حسرته، یکی میگه درسی که خوندم، یکی میگه حالا من دوست داشتم بچه‌هام کمتر وقت میذاشتم براشون، یا یکی میگه به خودم بیشتر توجه میکردم. حسرت از نگاه شما یعنی چی؟ یعنی و توی دلتون حسرت چی میخورید توی زندگی؟ والا من از نوجوانی تا یه بخش زیادی از جوانیم اندیشه اقتصادی نداشتم. یعنی خورده آرمانی فکر میکردم و دنبال خیلی کتابای خاصی رو مطالعه میکردم. هنوز اقتصاد اثرش رو من نذاشته بود که متوجه بشم، یعنی دستم به طور کامل تو جیبم نرفته بود که متوجه بشم چقدر مهمه تو زندگی، چقدر میتونه تعیین کننده باشه.
یه دلیل واضحش هم اینه که از نوجوانی نرفتم سر کار. یعنی که انتقاد هم به خودم هم به خانواده‌ام همینه. از نوجوانی نرفتم سر کار، دستم تو جیب خودم باشه، با خیلی از ریزکاری‌های اجتماعی، خیلی از مسائل اجتماعی آشنا بشم تا بتونم مسیر زندگیمو دقیق تنظیم کنم. نشسته استفاده هم کرده، راضی هم هستم، خوشحالم هستم به درگاه خدا. به آرزوهاشون هم رسیدن، همشون هر 5 تاشون مزدوجن. 5 تام دارم، 2 تا دختر دارم، 3 تا پسر دارم. تحصیلات عالیه دانشگاه‌های مختلف ایران رسیدن و حالا به درگاه خودم سپاسگزارم. بی ثمر نگذشته. پس این ابتدایی گفتید شاه بی ثمر بوده، برای چی گفتید؟ افسوس داره که اون گذشته. میگه عمرم گذشته، حسرت عمر رفته رو می‌خواستم. اون بگذشت به بی‌حاصلی و بلهوسی. ای پسر جان، میم ده، من اهل می نیستم اول، میم ده که به پیری برسی. چه شکرهاست در این شهر که قانع شدن شاهبازان طریقت به مقام مگس. خب این که میگید عمرمون رو گذاشتیم بیشتر صرف بچه‌ها کردید، به نظرتون پشیمون هستید یا نه درگاه خدا سپاسگزار، خیلی سپاسگزارم. هر 5 تا 2 دختر 3 پسر به آرزو که خودشون هم داشتن رسیدن. مثمر ثمر هم هستن، مفید به اجتماع هم هستن، علیل و ذلیل و فلان هم نیستن. از در حضوری که باید مطابق شخصیت و وضعیتشون باید به ثمره دولت این مملکت برسن، نرسیدن. این برای من افسوس. خیلی هم افسوس. شما چی خانم؟ شما حسرت زندگیتون به نظرتون چیه؟ خوبه اینجوری حسرت زندگی اینه که چرا قصه چیزای بیهوده رو خوردم. قصه چیزایی که نباید بخورم خوردم. کم ارزش بودن ولی به بله. نظر خودمون خیلی دغدغه بود. بله دغدغه بود و به اصطلاح جوونیم و اوقاتی رو که باید صرف خوشی و خوبی بکنم قصه چیزای بیهوده خوردم، قصه این چیزا رو خوردم که فایده نداشت. مثلا چی میتونید بگید؟ مشکلات زندگی، قصه مشکلات زندگی میخوردم. بالاخره گذشت، حل شد، ولی من زیاده حد قصه مشکلات زندگی رو میخوردم. خیلی هم عالی. چون واقعا من دیدمه با توجه به سنم، من دیدمه که مثلا پدر به پسر نارو زده، پسر به پدر نارو زده، مال همدیگه خوردنه، تو دادگاه ها دیدم. یعنی من اگه بخوام صحبت خودم کلن چیز کنم، من هم خونه داشتم، یعنی وضعیت مالیم حالا نگیم 100 اما 90 بود نسبت به 100 اما دوستی که توی سنا مثلا تو 3 سال پیش 4 سال پیش، یعنی مال جوونی و گذشتن نه اعتماد کردیم، اومدیم به اصطلاح با یه نفر یه کاری انجام دادیم که سرمون کلاه گذاشت و کلا ورشکست شدم. یعنی من یه زمانی مثلا اصلا خانواده‌ام سوار پراید نمی شدم، اما الان مجبوریم سوار پراید هم بشیم. آره دیگه، بعضی موقع انقدر میری بالا، بعضی موقع انقدر میری پایین که دیگه نه این پایین رفتن دست خودته. خوده. شما میتونی نیایی پایین، به خاطر چی؟ یه نه به من بگو. آقا من الان میتونستم بگم نه، صحیحه؟ یه نه به من بگو. به من نزدیکترین اول شما باید از نزدیک شروع کنی. شما الان از پدر باید شروع کنی، از مادر شروع کنی. بهترین دوستم سعی نکنین دوست بشه تمام زندگیتون. زندگیتو ول کنی بگی ای دوستم وسیله‌اش خراب شد برام کمکش کن. رفیق بازی میگن. رفیق بازی امروزی. آره رفیق بازی. و این باعث میشه که
به کارهای واجب خودت، حتی اگر بخوای بیای تو خیابون ول بگردی، حتی به این صورت یعنی بیای ول بگردی ولی بهتر- ضرر نکنی بهتره. بهتر از اینه که بری کمک یکی کنی که بعد به قول خودمون شوت کنه زیر همه چیزای. حالا این رفیقی که گفتی رفیق چند ساله بود؟ رفیق حداقل 20 ساله. 20 ساله که بهتون کلک زد و آره دیگه، نارو زد، کلک زد، حقه بازی کرد. همین الان گرفتارشم. بعد از سال از 92 تا الان من گرفتارشم. میره شکایت میکنه، بعد من میرم دادگاه، اون نمیاد. بعد ببخشید کلا، حالا این نمیدونم بخوای چیز کنی یا نه، مثلا پول میده، چی میکنه، رأی میگیره، درست. کارهای جوری. دیگه این که انقدر آدم بدی بوده که به رفیقش 20 ساله، رفیق 20 ساله کلک زده، دیگه همه کار از دستش در میاد. بله، پول شما- میده که کارش راه بیفته. جوون مثل آب خوردن دیگه چیز میکنه درست. دیگه. و این برمیگرده رو اعتماد. نه بگین، جوونین، نه بگین، یاد بگیرین، نه بگین. به بابات نه بگو، به مامانت نه بگو. نه نمیتونم. بدونه که شما شخصیتی که داری این نیست که هر موقع هر کس هر چی بهت گفت سرتو بندازی زمین بری انجام بدی. متوجهی؟ شما شخصیتی داری، شما وقتی داری، برای وقتت باید احترام قائل باشی. اگه شما قائل نبودی، من قائلم به وقت شما؟ قطعا نه. قطعا نه. اما خب شما وقتی حرمت خودت نگه نداری، من نگه میدارم؟ نه. من شهروند اصلا نگه نمیدارم. من اول، دوم، سوم دنبال چیز خودمم، منافع خودمم. بعد میگم آقا این جوونم اومده، حالا بذار ببینیم چی حرف حسابش چیه با قول امروزی‌ها. اینجوریه. خیلی هم عالی. قربان شما. ممنون. قربان، سلامت باشید. ولی شاید من اینجور باشم، خیلی ها نه. شاید آدم 80 ساله همش توانایی داشته باشه، ولی نه، استثناء هستن، قاعده نیست. درست. ما یه قاعده داریم، یه استثناء، یه چیزی هستش استثناء هست. مثلا یه آدم 90 ساله من سراغ دارم، ماشاءالله خیلی هم فعالیتش زیاده، ولی تو همه شیراز بگردی 10 تا 90 ساله پیدا نمی‌کنی که توانایی او رو داشته باشه. اینا استثناء هستن. بنابراین ما تکیه نباید رو استثناء بکنیم. ما همیشه قاعده رو در نظر بگیریم. قاعده کار این هستش. حالا در هر صورت شاید این نظر من باشه، ولی البته از یه لحاظ راضیم. تو جوانی هم مطالعه زیاد میکردم. یعنی من تمام کتابای نویسنده های خارج، فرض کن روسی، آمریکایی، اینا رو همه کتاباشون، قسمت عمده کتاباشون رو خوندم. که الان جوانای امروز متاسفانه هیچ اطلاعاتی در این مورد ندارن. اگه بهش بگی ارنست همینگوی کیه، نمیدونه کی بوده. اگه بگی داستایوفسکی یک کتابش بگو، اصلا نمیتونه بگه. حالا مهم نیست که نمیتونه بگه، لااقل کاش یک کتابش خونده بوده، چیه فهمیده بود. پس از این با الان به من بگی فرض کن بشین یه مقاله بنویس، یه چیز نامه بنویس، قشنگ راحت برات می‌نویسم. برای فلان اداره نامه بنویسن راحت می‌نویسم. منظورم میرسونم. پس این افتخار این سنتونه که از اون لحاظ، اون لحاظ از لحاظی که مطالعه داشتم، کتاب میخوندم، فیلم های بسیار خوب سینمایی میرفتم. فیلم ها اون موقع مثل حالا نبود که همش ایرانی باشه. فیلم های خارجی زیاد بود، بهترین فیلم ها رو میزدن. متوجه؟ مثلا من فرض کن بررسی میکردم کارگردان فلان سینما رو میدیدم. مثلا من علاقه دارم به ویلیام وایلر، هر فیلم از ویلیام وایلر باشه، تهران هم بود میرفتم نگاه میکردم. مثال دارم میزنم، الان کسای دیگه زیاد بودن، ولی الان به یه نمیدونم جوانی سوال کن بگو آقا مثلا کارگردان فلان فیلم کی است، کمتر میدونم. الان نمیگم دونستنش هنره، ولی خب یه اطلاعات عمومیه. یه اطلاعات عمومی باعث میشه چیه دیگر هم بهتر بفهمه. حالا اون اول کلامتون این که گفتید با بچه‌ها میرید
خب اونم یکی از دستاوردها است که خیلی حالا به جوونیشون خیلی رسیدن ولی زن و زندگی و بچه‌ها رو خیلی بهش توجه نکردن یا اصلا ندارن. این چی؟ خب نگاه کنید، مسئله این هستش که بنده که عرض بکنم خدمتتون به بچه‌ام کامل رسیدم. یعنی خودم رو تقریبا فدا کردم تا اونا به یه کاری، شغلی، حرفه‌ای، سوادی برسن. اکثرا هم 3 تا بچه دارم، همین سطح سواد بالا هست، چون علاقمندشون میکردم. چون نهایت مثلا من از فرض کن خودم اضافه کاری میکردم که بتونم بچه هم مثلا کلاس خصوصی اون موقع دبیر خصوصی مثلا براش بگیرم، فیزیک، شیمی، اینا تو کنکور بتونن نمره بیارن. یعنی میگید کاش 100% توان و انرژیمو مثلا میذاشتم 80-70 اونم به خودم میرسیدم 20. دقیقاً آفرین. دقیق اینه گرفتم. دقیق همینه. یعنی هر چیزی که صرف اونا کردم نصفش هم باید برای خودم هزینه میکردم. نصفش اگه برای خودم هزینه کرده بودم، وقتی 40 سال من رو پا بایستم حالا دیگه زانوام مشکل پیدا میکنه به خاطر اون. اگر رو کار نکرده بودم الان زانوام خیلی راحت تر بود. درست. عالی. امیدوارم که همه فرزندان قدر پدر ارزشمند مثل شما رو بدونن. یه واقعیتیه، باید بدونن. نگاه کنید، کعبه قابل احترامه برای مسلمونا. عرضم به حضور شما که تبت قابل احترام هست برای بودایی ها. عرض خدمت شما که عرض کنم اورشلیم قابل احترام هست برای یهودی ها، ولی از همش قابل احترام تر پدر مادر. اگه گفتن اولین احترامت چیه باید بگی پدر و مادر، بعد بگی کعبه، بعد بگی مثلا اورشلیم، بعد بگی قبر الله مولا. قابل احترام تر از هر چیز پدر مادر که متاسفانه جوان این روزا اینم میگیم این قابلتان چون ارزشمندترین چیز زندگیشون هم عمرشون رو گذاشتن مثل شما. درود بر شما، آفرین، درود بر شما. ولی باید جوان تشخیص بده. الان متاسفانه فرهنگ‌های مقدار تغییر کرده. خیلی هم عالی. خواهش میکنم، خیلی ممنون، محبت کرده، دست شما درد نکنه. یه بار دیگه سوالتون مطرح می‌کنید؟ به نظر خودتون این عدم اعتماد به نفس توی بعضی کارا توی زندگی خودتون چیه؟ دلیلش چیه؟ به نظر مهمترینش فرهنگ اشتباهونه، محیطی که توش بزرگ شدم و همیشه میگفتن این کار نکن، اینجا نرو. دختر کمتر حرف میزنن، آرومتر. دختر باید خیلی چیزا رو رعایت بکنه و همینه باعث شده که از من یه شخصیتی بسازه که همیشه ملاحظه بکنم. به دور از شخصیت اصلی خودت. دقیقاً احساس میکنم من خودم یه شخصیتی دارم که باید اونو پیدا کنم، پیداش کردم، ولی اینکه بخوام نشونش بدم، بروزش بدم، بقیه نشونش بدم، یه مقدار سخته برام. به خاطر همین فرهنگ اشتباه و جامعه‌ای که زندگی کردیم، شرایط خانواده. حالا سعی میکنید این حسرت بازم حسرت ادامه توی زندگیتون باشه یا تلاش میکنید؟ نه اصلا. من از اواخر سال 402 تصمیم جدی گرفتم که 403 رو یه جور دیگه ای شروع بکنم و یه جور دیگه ای به اتمام برسونمش که آخر سال 1402 بگم یه ورژن دیگه ای از سوگل ساخته شد. الان تماما امسال هدفم تغییر خودمه و نمیذارم این حسرت ها باقی بمونه. خیلی هم عالی. امیدوارم آخر 1403 همون سوگلی که دوست دارید بدون حسرت توی آینه به خودتون نگاه کنید و افتخار کنید. ممنونم. مرسی. فکر میکنید اقتصادی یعنی چیزی که دوست داشتید نتونستید تهیه کنید یا فکر میکنید از خب همسن و ساله خودتون عقب مثلا توی تحصیلم باعث کند شدن روند پیشرفت تحصیلی میشه. اون رشته‌ای که دوست داشتم رفتم، منتها به خاطر مشکلات اقتصادی خیلی وقفه توش افتاد. سربازی و 4-5 سال درس خوندن و آره. البته من سربازی نرفتم، معاف شدم، ولی میگم به خاطر همین مسئله اقتصادی
خیلی کارم پیشرفتم عقب افتاد. حالا هم وسط راه هستم، هنوز به مقصد نرسیدم. بله. یعنی هنوز به نتیجه خاص تعیین کننده نرسیدم. تا اینجا میتونه حسرت باشه، ولی امیدوارم از این به بعد دیگه این حسرت‌ها براتون موفقیت باشه و دیگه هیچی حسرت نخورید توی زندگی.